سلام بچه‌ها، چطورید؟ امیدوارم که حال دل همتون خوب باشه. خیلی خوش اومدید به اسی گیمینگ شو. اسم من امیرحسین و اینجا اسی گیمینگ شو. امیدوارم که همتون سلامت باشید. قبل از هر چی بچه‌ها، اگه از این ویدیو خوشتون اومد یاد نره که ویدیو رو لایک کنی، کامنت بذاری، سابسکرایب هم که یاد نره این همیشه. و مرسی از همتون، مرسی از حمایت‌های قشنگتون که تا اینجا این روز که این ویدیو رو دارم ضبط میکنم 925 تا شدیم، نزدیکیم به 1000 تایی شدن. دارم ویدیوامو دونه دونه آپلود میکنم چون یه مدت سربازم و باید برم سربازی و دیگه خدمت و یه 2 ماهی نیستم، ولی خب ویدیوامو دارم براتون اسکیجول میکنم و میذارم براتون چون که خب یوتیوب از الگوریتمش میفته. حالا اینا رو بذاریم کنار، بریم سراغ بحث اصلی امروزمون، یعنی آپارات، درآمدزایی داخل آپارات. یکی این که بهتون بگم که چجوریه شرایط درآمدزاییش و اینکه خب چقدره. من اصلا نمیخوام این پلتفرم قضاوت کنم، مثلا یعنی در جایگاهی نیستم که بخوام این پلتفرم قضاوت کنم و مثل تمام یوتیوبرها ما چیزایی که میگیم خب وحی منزل نیست، ممکنه باشه این و ممکنه نباشه، بازم تصمیم به عهده شماست. اول از اینکه آپاراتو من خب سال 1400 که مثلا کارشناسیمو گرفتم تو این پلتفرم شروع کردم کار کردن، ویدیوهامو گذاشتم و همزمانم اونجا استریم میکردم. یعنی علت این که من مثلا توی 3 ماه یا کمتر مانیتایز شدم داخل آپارات، چون آپارات هم مانیتایزی داره. اون موقع 500 تا فالوور بود و 3000 ساعت واچ تایم توی 3 ماه. ببینید یوتیوب 4000 ساعت واچ تایم توی 1 ساله، آپارات 3000 تا توی 3 ماه. و خب اون موقع من نمیدونم چجوری رسیدم، شاید دلیلش این بود که استریم میکردم. یعنی استریم میکردم، خب فالوورام خیلی رفت. شما استریم که کنید فالووراتون چند برابر میشه، مثلا 2 ماه اول یا 1000 تا میرسید، شاید اون 1000 تا مثلا ویدیو من میدیدن، مثلا میگم سریعتر مانیتایز میشید داخل آپارات. و نکته بعدی که هست گفتم که 500 تا فالوور و 3000 ساعت تایم، بهش میگه آپارات تایم تماشا، که شاید شما توی 3 ماه باید همه اینا رو به دست بیارید. حالا فالووره که مهم نیست، ولی تایم تماشا دوباره 0 میشه دیگه، این یوتیوب. نکته دیگه هست اینه که آپارات اگه شما کانال گیم دارید فعالیت میکنید، حتما باید وبکمتون داخل تصویر باشه. یعنی چیزای تو مخی آپارات اینه که آقا خیلی از گیمرایی که تو یوتیوب فعالیت میکنن فقط صداشونه اگه دقت کرده باشی، یا فقط مثلا یه سری کانتنت های خلاقیت دار میذارن که فقط مثلا چجوری باس فایت ما شکست بدیم. توی آپارات به محض اینکه شما وبکم نداشته باشید درجا ویدیوتون قطع میشه. حالا مثلا میتونید، یعنی اصلا خودش برای درآمدزایی اصلا به شما تعلق نمیگیره، میتونید رو چنلتون آپدیت کنید ولی درآمدی بهشون تعلق نمیگیرید. مثلا میگم حالا از حقم نگذارید، میتونید اون اوایل وبکمتون باشه، وسطای بازی وبکمتون برید، دوباره آخر وبکمتون باشه و خداحافظی کنید مثلا صداتون، ولی کلا باید اون معرف ویدیو آپارات وبکم شماست و باید داخلش باشه. این از این. صداگذاری داخل آپارات محتوا حساب نمیشه، مثلا که میگه یک دوبله و اینا انجام میدم که صدا میذاره روی ویدیو، تا اون موقع نمیشد. حالا مگه که الان قوانین جدیدش باشه، من اطلاعی ندارم. اما بریم سراغ بحث درآمد، که وقتی که شما مانیتایز میشید درآمدی که به شما میده چجوریه. علت خنده منو بعداً متوجه میشید. بریم من توی آپارات تا بهتون نشون بدم. این از توضیحات اولیه که بهتون گفتم. بریم تو آپارات که من بهتون نشون بدم. خب بچه‌ها، این آپارات شما وقتی حسابی باز میکنید، اینجا سمت چپ اینجا که میبینید براتون این باز میشه. خب داشبورد اصلی آپارات و فلان این. حالا شروع پخش زنده، اون موقع من استریم میکردم و بود داخلش. یه چیزی بگم، من حدود 1 سال توی این پلتفرم دیگه ویدیو نذاشتم. یعنی آخرین ویدیو 6 ماه پیش بود، ولی بخوام همه رو سر جمع کنیم چون کمو پیش میذاشتم، 1 سال کلا دیگه داخل این پلتفرم من ویدیویی نذاشتم چون به نظر خودم دیگه ارزش نداشت. حالا بعدا میفهمید. این بخشای مختلفشه، این زنگوله این بالا نشون میده که کیا مثلا شما رو هنوزم من میبینید که ویدیوهای من هنوز داره ویو میگیره. علت این که تولید محتوا کار جذابیه، به همین خاطر که شما اثرتون رو دادید بیرون و اون اثر هنوز داره بعد سالیان سال داره براتون ویو میگیره. من میدونم بدون هیچ بی برو برگشت میریم سراغ گزارش درآمد. خب من یه سری جاها رو براتون سانسور میکنم، مثلا شماره شبا و اینجور چیزا رو، این واریزیان بعدا بهتون نشون میدم. اما میریم سراغ این بخش. حالا من براتون اینجا که گذاشتین اطلاعات بانکی حالا مهم نیست. فقط یه نکته بهتون بگم که تازگی آپارات زیر 400 تومن تصفیه نمیکنه باهاتون. قبلا شما هر درآمدی داشتی سر ماه که میذاری تصفیه‌تون میریخت، الان باید جمع شه 400 تومن شه و کمتر از اونم چیز نمیکنه.
میریم سراغ گزارش درآمد محتوا. بچه‌ها یه پنلی براتون میاره. حالا این درآمد طرح ویژه رو تازه اضافه کرده. من واقعا خودم نمیدونم، مثلا حمایت از تولید کنندگان محتوا، حالا مثلا خیلی زحمت کشیده اینو گذاشته. سهم شما ببینید، سهم شما میگه که چیه مثلا درآمدی که شما به واسطه پخش تبلیغ روی کانالتون میاد. من اون موقع که اوج درآمدزاییم بود داخل آپارات و اوج فعالیتم بود، این 60% بود. الان مثلا شده 50، یعنی بیشتر از 60 من حقیقت ندیدم. من به عنوان کسی که یه تولید محتوا کننده کوچولو داخل آپارات بود، من بیشتر از 60% این درصد رو ندیدم و فکر نمی کنم بیشتر باشه. خود آپارات هم میگه 60-70. چیزی که مهمه حالا این اصلا درآمده نیست که میگه تا آخر ماه تا 40 تومن درآمد زیر. خب من به تبع ویدیو هم نذاشتم. چیزی که مهمه بچه‌ها این RPM، این دقیقاً همون RPM که تو یوتیوب هست. متوسط درآمد در هر 1000 بازدید 22500 تومان، 22500. شما خودتون مقایسه کنید دیگه. ببین چنل من چنل گیمه و این درآمده خب چیزی نیست که شما یعنی اونقدر تغییر کنه، مثلا واسه کسی که هر روز ویدیو بذاری و مثلا RPMش بشه مثلا 100 تومن. خب این شکلی هم دیگه نیست. مثلا RPM، بیشترین RPMی که من در خفن ترین دوران دیدم از آپارات 24500 بود. یعنی به ازای هر 1000 بازدید به شما مبلغ 24500 حالا با هم چیزایی که کم میکنه ازش به شما میده. و حالا مثلا درآمد از تبلیغات و اینا رو مثلا این نمودارایی که نشون میده مثلا هر روز درآمد چقدر بوده. درآمدش مثلا هر روز 1000 تومان بوده، مثلا برای همینه که ماه جمع میشه 30-40 تومان. حالا مثلا ویدیو بذارید شرایطش فرق میکنه. حالا من اونم بهتون میگم چقدر بوده درآمدش که روزایی که من ویدیو میذاشتم و فعالیت میکردم. نکته جالب که من اینو اصلا نمیفهمیدم این بود که ببین الان RPM 22500 به محض اینکه هر موقع من دوباره ویدیو میذاشتم این RPM میاد پایین به جای اینکه بالا بره. این خیلی عجیب بود برای من. مثلا میگم من با RPM 20 تومن مثلا تو ماه شروع میکردم، ویدیو که میذاشتم تو ماه میشد 16 تومن 14 تومن. خب چرا دیگه همینم داری کم میکنی. بچه نکته دیگه هست که یه خورده آماردهیش ضعیفه. مثلا نشون نمیده به شما هر ویدیو چقدر برای شما درآمد داشته. مثلا میرید تو گزارش درآمد، خب اینجا نشون نمیده آقا این ویدیویی که من گذاشتم مثلا الان چقدر درآمد داشته. خب متوسط زمان تماشا خب به من چیزا میگه مثلا وقتی میزنید روی این ویدیو رو به شما نشون میده. خب اینا ضعفه که باید مثلا بعدن اینو برطرفش کنن. اما بریم سراغ بحث جذاب اینجا، واریزی‌های من به مدت 1 سال فعالیت داخل آپارات. من مثلا اگه 2-3 سال تو این پلتفرم فعالیت داشته باشم، واریزی 1 سال میخوام بهتون نشون بدم. ببینید بچه‌ها، اولین واریزی من تاریخ 1/5/1401 بوده. میایم حساب میکنیم تا قبل آخرین واریزی من، یعنی به مدت 1 سال، یعنی تا همون برج 6/402 میخوایم حساب کنیم که به مدت 1 سال واریزی آپارات چقدر بوده، یعنی درآمد 1 سال آپارات چقدره. درسته که میگید خب تو داشتی فعالیت میکردی فلان بودی، ولی من همون موقع تو اونجا 5000 تا دنبال کننده داشتم و بالاخره میشه گفت که شروع درآمد، یعنی بالاخره شما یوتیوب هم باز شروع درآمدتون دیگه حداقل 2 تومن رو ازش میگیرید ماهی. خب حالا بهشون نشون میدم که 1 سال آپارات چقدر بوده. الان براتون ماشین حساب میزنم، بذارید من سرچ کنم. خب اینو براتون آوردم. درآمد اولش رو تایپ 160 علاوه 160 تومن. دومیشو مالی رد کرده نمیدونم چرا. بعدی 178 و 900. حالا مثلا میگیم 179 تومن. علاوه بعدی چقدر بوده؟ 207 و 500. حالا 207 تومن میگیم. 207 علاوه بعدی چقدر بوده؟ 562 تومن. درسته یا من اشتباه میکنم؟ بله 562 تومن. 562 تومن. علاوه بعدی چقدر بوده؟ 496 تومن. نه ببخشید 490 بله 496 تومن. علاوه اینا حساب شده بانک هم و دریافت شده. 468 تومن. علاوه خب یه 400 تومن. این از اون تاریخی بوده که دیگه فقط 400 تومن میداده، یعنی زیر این دوتا هم که رد شده توسط اپراتور، که به این دو تا ویدیو بود که من تست کردم که میشه بدون وبکم هم گذاشتن، درجا رد شد. و تا برج 6 حساب میکنیم، برج یعنی دقیقاً 1 سال چقدر بوده؟ یه 400 تومن دیگه هم بوده. و در نهایت ما مساوی رو میزنیم. توی 1 سال 2,872,000 تومن واریزی خالص از آپارات بوده. خب اینم برج 12، یعنی میشه 1 سال و نیم تازه دیگه 400 تومن این شکلی بوده. و تو اون 1 سال خب من ویدیو میذاشتم دیگه، یعنی شما درآمد 1 سالتون داخل آپارات
2,872,000 تومان بوده. فکر کنم کسایی که یوتیوب فعال میکنن فکر کنم درآمد یه ماهشون دیگه حداقل 2 تومن باشه دیگه. شما حتی اگه $60 هم بگیرید باز 1 خورده ای تو یه ماه گرفتید ماهانه از یوتیوب. من اصلا نمیخوام بگم این پلتفرم خوبه بعد چیه، هر چی که هست به من مربوط نیست، ولی این علتی بود که من دیگه توش کار نکردم. یعنی دیگه هر چی هم تو داری ویدیو میذاری دیگه تا چقدر دیگه، مثلا اگه قرار 2-3 ماه یه بار به من 400 تومان بدی اصلا ارزش نداره. ضمن اینکه کار اصلی منم این نبود، من مطب میرفتم، بیمارستان کار میکردم، اونجا کارهای خودم رو داشتم، برای همینم خب رفتم سراغ همون کارهای خودم دیگه. و برای کسی دارم اینا میگم که میخواد شغل اصلیش تولید محتواه و میخواد بیاد داخل آپارات فعالیت کنه. یعنی کل بحث اصلی من اینجاست که کسی که میخواد کل زندگیشو بذاره اینجا، این وضعیت آپارات برای شروع کنه. من کاری ندارم استریمرهای بزرگ آپارات دارم فلان تا در تو اول کاری و هنوزم استریمر بزرگ نشدی و این حالا درآمد توه داخل آپارات. نکات من گفتم یه سری، حالا من یه خوبی هم میگم، حالا این هم بعدی گفتیم، بریم اول چند تا دیگه بعدی هم من ازش بگم. خب درآمد کمه، وب کم هم میخواد، یه سری ویدیو رو الکی حذف میکنه. یعنی مثلا ویدیویی که شما میگه یوتیوب به شما میگه آقا کجاش خلاف قوانین بوده، آپارات نه، میگه مثلا خلاف قوانین فلان، ویدیو شما حذف و نمیگه آقا کجاشو. من یعنی مثلا 2 تا ویدیو گذاشتم خودم نفهمیدم، حذف، خلاف قوانین فلان، حذف. و من مونده خب بگو کجاشو من اصلاح کنم برم، اصلا اینا براش مهم نیست. این تجربه من تا این 2-3 سالی که داخل آپارات بودم این شکلی بود. و نمیگم بعد خوبیش هم بگیم، شما تو آپارات یاد میگیرید که چجوری ویدیو بسازید. یعنی من خب الان نمیگم دیگه خیلی ویدیو خفنی تولید میکنم، ولی اون موقع آشغال تولید میکردم، خودم باید قبول کنم. و خب اونها رو میذاشتم آپارات. یعنی یه خورده با ادیت اونجا آشنا میشید، یه خورده مثلا یاد میگیرید که محتوا چیه. برای شروع چیز جالبیه، یعنی حق نگذاریم، آدم نمیخواد همه رو مثلا بگی نه تو آپاراتیو، نه این چیزا نیست. واقعا برای شروع چیز جالبیه و در نهایت من هیچ قضاوتی نمی‌کنم این پلتفرم. شاید کسایی باشن که درآمدهای خوبی اینجا داشته باشن، ولی من توی شروع من آقا نتونستم. این لازم دونستم که به شما اینو بهتون بگم که این همچین چیزی بود که من درآمد داشتم. اینی که تبلیغ می‌کنم براتون آی درآمدزایی از آپارات شروع شده فلان و اینا، این وضع درآمدزایی بود که برای من بود و من همون کار خودم می‌کردم، مریضای خودم داشتم تو بیمارستان و برام بهتر از درآمد اینجا می‌ذاشتم ویدیومو. حالا من یوتیوب مانیتایزشم اون شروع درآمدشم حتما براتون ویدیو میذارم دیگه. من چی میگن راست حسینی براتون هر چی که بود و اینجا اصلا پروفایل منو دارید میبینید توی آپارات براتون گذاشتم. اونم دقیقاً یه ویدیو دیگه براتون میذارم که یوتیوب هم بهتون بگم. مرسی که تا اینجا ویدیو من دیدید. بازم میگم هیچ غرض ورزی به هیچ پلتفرمی، به هیچ شخصی، به هر عزیزی که داره تو هر کدوم از پلتفرم نداریم. من فقط تجربیات خودمو گفتم. بوس به کله همتون. مرسی از حمایتتون. اگه خوشتون اومد حتما لایک کنید ویدیو رو، برای دوستاتون بفرستید. بوس به کلهتون. تا ویدیو بعد بچه‌ها، فعلا خداحافظ.